یک اثبات دیگر بر این موضوع که دری زایشی از ترکیه، پیجین و در ادامه تبدیل اون به کرویل یعنی زبان مادری بخشی از انسان ها، و اینکه دری زبان بخشی از جامعه بزرگ ترک هست. در کلمات کلیدی میبینیم مثلا آدم و حوا، ما همینو داریم به هم میگیم، حوا، نمیگیم ایوه. یعنی وقتی کلمه حرکت میکنه تغییر میکنه بین جوامع، ولی ما یک جامعه هستیم و این کلمات رو وقتی میگیریم حوا. یا پری رو بررسی بکنیم در جوامع مختلف، فیری در انگلیسی، ولی فیری که نمیگی، پری میگی. یا حوری عربی که نمیگی، بعضا میگیم حوری عربی رو ولی پری میگیم بیشتر. پری از مبنای پر، لاماق، بر، پر، فر، پرلاماق، فرلاماق، مبنای ترکیده پرش. خب و این مشترکه. حالا هر جوری فکر کنیم که اصلا ترک زائیده دری زبانه، خب ولی خب اینها یک جامعه هن. این اشتراکات یعنی این. مثلا خیلی ساده دارم بهت میگم، قوقولی قوقو، همین صدای خروس در جوامع مختلف فرق داره. آلمانی کی ققر کی، آمریکایی کاکا درولدو. ببین مثلا بچه رو بهش بگی، به بچه آمریکایی بهش بگیم صدا خروس چیه بنویس برام، مینویسه کاکا درولدو. قوقولی قوقو رو فقط من و توییم که میگیم، یعنی دری زبان بخشی از جامعه ترک. این رو در همین جزئیات زبانی مسافران زمان که تاریخ رو دیدن و حرکت کردن و به امروز رسیدن، صادق ترین راویان تاریخ کلمات دارن بهمون میگن. گاکگلتینن جولمخ، ببین گاکگلته مثل قوقولی قو، ما فعل داریم در ترکی گاکگلته که کاکل رو هم میساز. حتی در زبان آلمانی کاکل مثل کاکل یا نزدیک به گاکگلته. خب کلماتی هست. کاکل اون شخصیه که مثل خروس بین مثلا دخترها زیاد ول میچرخ و فلان، یا اسم خروس نزدیک هست به گاکگلته. گاکگلته فعلی هست که بالا پایین شدن، یعنی قوقولی مثل صدای خروس. از چرا؟ چون ترکی زاده طبیعت، مثل شرل دماغ، فرل دماغ، پر پر پر، پرل دماغ، همه اینها از طبیعت گرفته شده. چون زبان ترکی یک زبانی هست که در بدو فهم انسان از طبیعت زاده شد و این مشهود است در تمام کلمات و ساختار.